کشورهایی که گرم است آب و هواش، شما کوشش بکنین که یگان گلاسک نوشابه هم تو سرد بگیرین. اینمیجا وقت سوزنکای سلا و ماشینا پیسه و هر چیز اینجا جور میشه. در این حال این خراب شده بود. ما شاهدی دادم به یک برادر قشای بود، حتی برادرم بود، برش چی دادم شهادت دادم. چی میگه کمیشن کار است. حالی استاد کدی اردی ما رو نبره کدام تا میبره ان شاء الله باشه. اثر جلو تا شما رو دیدیم دوستدارتان هستیم، گفتیم یه دیدار مبارکتان باشی. ما کی نباشیم جای آو بردن فهمیدی خطی مزق اینمی جای او میبره. ما که میبینم خود تو در جانشان میزنی. ها یگان دفعه خمیز. یگان این بچه رازگوی میگه یگان وقت در جانشان میزنم. چند قبل یک کسی در امی پارک خدا حلقاویزم کرده بود. نه نشد دیگه. نشد. یک 20 کم بده. کار خداست. نه باید یک چیزی باشه که بدر به حساب نه. 200 میشه؟ نه نشد. والله اتو که معلوم میشه مزدار باشه. ها؟ گفتی او کاکایم تشلقایش نپرد. بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آرزو میکنم در هر گوشه دنیا که زندگی میکنین انشالله که یک زندگی خوش و آرام داشته باشین و زمستانتان با نوشیدن یک گیلاسک چای سبز وطنی هلدار اما تو خوش و خوشحال سپری بکنین و بگذرانین و این زمستانتان امی رقم تیر شود بخیر. کسایی که در افغانستان زندگی میکنن خو میفهمه که افغانستان چقدر هوا سرد شده در این روزا و عزیزایی که بیرون از افغانستان زندگی میکنن در کشورهایی که گرم است آب و هواش، شما کوشش بکنین که یگان گلاسک نوشابه هم تو سرد بگیرین و در پولیش یا او یخچالی. ما فکر نکنم که حالا در کدام کشور گرمی باشه در این وقت سالیانه ممکن باشه، گفته نمیتونه. به هر صورتش قلبا سپاس میکنم از اینکه گزارش های قبلی ما را تماشا کردین و در پهلویش نظریاتتان با ما شریک ساختین. خوشحال هستم. همیشه شریک بسازین. هر گپی که میشه کتمه یاد کنین و در پهلویش خدا کنه که می گزارش های ولایت زیبای پنجشیر به دلتان بوده باشه. نظریاتتان بازم در این گزارش باز شریک بسازین. یک گله شد گفتن کل گزارش ها رو طرف پنجشیر گرفتی و دیگه گزارش های از بازسازی و تغییرات است. ما مثل گزارش های گذشته البته یک 4-5 ماه پیش این بار آمدیم تا یک گزارش خوب دیگه بر شما داشته باشم. با این گزارش ویژه من بازم میگم خوش آمدین. ما اینمی لحظه آمدیم به کجا و در این گزارش ویژه میخواهیم که کجا را بر شما به تصویر بکشم. هم تغییرات جدید آمده در این منطقه و هم در پهلویش زمستان از دیگه در درختها چیزی نیست، فقط شاخچه‌های خشک که آدم میبینه. اینمی نمای مقبول خود میبینین دیگه. یک کمک شمال خشک هم است، این پیشتر رفته و برآمد، اگر نه تا پیشتر هم ابری بود آسمان. پشت سر که میبینین کوه آسمایی است یا کوه تلویزیون. سرکه که به طرف شهر رفته و سرکه که از طرف شهر آمده در این قسمت و پل آرتل که در او قسمت است که ما گزارش داشتیم، اما خیر است اگر سیاه تاریک شد باز تصویر جداگانه ببینین. خیر است تو تشویش نکو باشه. قسمت پل آرتل و کوه شیر دروازه. پس میخوایم دمی نمای مقبول باشم. چند تغییر کیج آمده براتان خواد گفتم، اما چقدر خوب است که ما باید از سرک همه قسم تیر نشم. اگر از سرک تیر شوم باز نشه خدای ناخواسته ما را موتر بزنه. منتها هر زمان که از میایم میریم تیر میشیم باور بکنین هیچ متوجه نشدیم که چند تغییر خیلی خوب در اینجا آمده. یک پارک جدید هم اینجا است که او را برای شما به تصویر میکشیم، تصویرایش هم می داشته باشیم و ببینیم که یگان تا را پیدا بکنیم یگان ذره کتشان قصب.
نکته دیگه در اینجا این سرک که ما باید تیر برتون بگویم کسایی که بیرون از افغانستان زندگی میکنن یک رفیقه که ما بود گفت که ما از این منطقه زیاد چی میگن تیر و بیر میشدیم عبور و مرور میکردیم از اینجا اما نمیفهمیم که فعلا چه تغییرات آمده. من همینجا یک مکس کردم گفتم برای او رفیقه که ما نشان بدیم که چه تغییر آمده و در پهلویش این سرک خوب به طرف شار رفته سرک رفت آمد شار است این رفته سودگیش آمد. در اینجا چند سال پیش یک هتل بود به نام هتل آسمایی که باز بعداً هتل اینجا از بین بردن و محوطه تکنیک وزارت دفاع دوباره پس برشان داده شد و این جای را پس چهار طرفش پنجره گرفتن پس برای خود امی تکنیک وزارت دفاع که بود پس به مو تسلیمش کردن. خب هر کار و بار تجارتی که بود بین خودشان خب اون تا تغییری که فکر میکنم که در دوران جمهوریت امی هتل آسمایی پس شد اگر اشتباه نکنم اما یک چیز بود و فعلا بسیار فرصتی بیر بارک نیست. اگر نه اینجا هتل بود که می آمد یک بیر بارک هم داشت یک حداقل جمع جوش مردم بود و در پهلویش پیاده روایی را که اینجا سابق می دیدی در اینجا واقعا که یک وضعیت ناخوشایند داشت ولی فعلا یک رقمه که تو معلوم میشه که نو سرش میخواین کار بکنن انشالله تا دیگه دفعه بیایم اینجا هم چم گرفته باشن. بیایم که بریم او طرف. سلام چی گپاس خیرتی است؟ جان جور است بخیر هستی؟ خودت خوب هستی لالا؟ بخیر هستی؟ جان جور است؟ بشی تا هم اینجا بشی. چی گپاس؟ باش ما یک دقیقه بشینم. نام چی است؟ اسمم فضل احمد. فضل احمد جان. چطور که در اینجا ششتی؟ والا اینجا دیگه منتظر کار هستیم ما که کار بیکاری است داره کارمار نیست. کار نیست. بله خب بیا توکل به خدا. از دولت نمی خواهش داریم که مردم زمین کار فراهم کنه که مردم اگر آرام باشن آرامی خورده و نوشیده نمیشه. کار باید برای مردم پیدا کنه مردم سر کار شود بیچارگی و از چیز برن. قربانتم. چند سال است که در این منطقه زندگی میکنی؟ طرف کوی آسمایی هستی طرف پلارتن هستی؟ طرف پلارتن هستیم. در کوی شیر دروازه دیگه؟ شیر دروازه بله. چند سال گفتی؟ یک 20 سال میشه که 20 سال. بله. از دوران کدام پادشاه؟ از دوران بابر کارمل. او بیشک والا. ما بیخی آدمم. نه حال نگوی که مرا پیر کن سنم بلند میگه یا بگویم پیر شدی، ری سفید شدی بیخی کونکار هستی. والا دیگه این پاچه‌ها را کلایش تیر کردیم. یکیش والا از غریب بازخواست کرده باشه. نکرد نه؟ نکرد نه. ما چم از این بادش که اگر بیایا یا باش خداوند مهربان است که بعد از این توجه کنن سرم بیچاره و فقیرا اگر یک چیز شود یک چیز شود بخیر اگر نه دیگه خب خدا مهربان است. قربان شما بخیر باشی. چه تغییر آمده در این منطقه؟ من چند تغییر همینجا دیدم. ما باش از خود پرسان بکنم خودت متوجه شدی؟ نه ما هم خود زیاد از امیر را تیر بیر میشم به طرف دفتر میرم. بله نمی تغییرات نمی آمده که نمی طرف نمی چیز است که فابریکه حربی است که نمی جا وقت سوزنکای سلا و ماشینا پیسه و هر چیز همیجا جور میشه. در این حال این خراب شده بود. خراب شده پس بازسازیش کردن نمیره جور کردن دیگه. این همیجا حال یک چند وقت نمبر پلیت های موتر چاپ میشه دیگه. مطبعه دولتی هم نمیجا است. بسیار کارها نمیجا میشه. همین ماشینری تکنیک وزارت دفاع را میگی؟ بله سوزنک سلا را میساخت. سوزنک سلا را ما خودم اونجا کار میکردیم در بخش فلزکاریش دوران بودم. دوران در بخش فلزکاریش کار میکردیم. نه زیاد خدمت کردی بابا. بله خدمت کردیم خو کسی حالا که سر ما حساب نمیکنن دیگه سر بیچاره هیچ که حساب نمیکنم و تام سرش حساب نمیکنم. سرش حساب نمیکنم دیگه. این پارک نوروز است جور کرده. این پیاده روی را کلایش بازسازی کردن. خیر ببینین این پارک نوروز پیاده روی را بازسازی کردن. میریم بخیر طرف پارک نوروز هم رفیقا اونجا خبرشون میگیریم و دیگه نام خدای طرف پیاز کچالو بازارش از خود طرف از بدن میریم. بسیار تشکر از خودت قربانت شم. تشکر بسیار. خوب است حال منطقه پاک صاف شده. و علیکم بسیار برنامه خودت از زیاد سایل میکنیم اگر از اولادایم تا کلا گیر سعی میکنم برنامه تون. تشکر از اینکه برنامه را میبینی. خدا کم نشرمانه. خدا شکر هستی. نام چیست؟ حمزه. چی؟ حمزه. تو از کجا آمدی تو داخل شدی یک دفعه سلام دادی؟ ها؟ از کجا آمدی
حالا از کجا آمدی خب بگو نه؟ از خانه. نه پس که دست دانت نزن دیگه که دستک دانه که باز میکروبی میشه. خب از خانه آمدی؟ خب کتکی آمدی؟ او چیت میشه؟ چیز من نمیشه. چیز نمیشه؟ چیز من خانه نمیشه. خود تو رو همه قاورد ده اینجا. حال کتکی آمدی تنها ای چیزت که نمیشه تا اینجا آورده چیت میشه بچه؟ خب خیلی پدرش اوجه است؟ نه پدرش دا اوجه است ایجوش تو که روان کرده اینجا. نام خدا خوب با جرات معلوم میشه نه؟ کت ما میری؟ کجا؟ خانه ما نمیری؟ چی بخریم برات که بری؟ ها؟ چی بخرم برات بگو؟ چطور هستی که یک آیسکریم کمیاله برات بخرم ها؟ این خواهم میایی هم گپ نمیزنی دوستای در جیبت دیگه حالا من چی بگویم؟ برو خداحافظ برو خداحافظ برو خداحافظ برو خداحافظ تو ما چم در کدام چرت فکر بود ها؟ والا یک طفولیت هم چه یک دوره است دیگه نه؟ کاش که همون تو یک امکانات می بود که آدم پس از سر سنش خرد شده میرفت. ما همیشه میگم که تی اولادا که میمامت یک ماشین می بود که آدم پس خرد شده میرفت امی تشویشای و چیز زندگی از یه ذره آدم کم میدید. مگم مردم افغانستان در کل جهان بسیار رنجیده و بسیار بیچاره و بسیار فقیر شده. قربانت بیا خیر باش توکل به خدا. لالای گلم نیم پالم شیشته یادم رفت که یک پرسان کنم که حالا میال گرم پال رام که گادن را میگه لالا جور هستی کجا میری چی کار میکنی ها؟ حالا کراچیان هستیم رفتیم مارکت مال بخریم مال خریدن نترسیم مال پس آمدم خانه قدر مال قیمت است فروختن ما تریم دیگه پیسه مقدر نداره چی که بود مال چی می آوردی امروز؟ امروز رومی می آوردیم می آوردن نترسیم قیمت به رومی نشد. نه کوچارم نمیخرید چند بود؟ خره رومی 400 روپیه شده 400 شده 4 نیم صد؟ آه قیمت زیره؟ شده آه قیمت شده اول یک رقم دیگهش 220 روپیه کسو چه رقم است؟ و یک زدگی یک زدگی است او رو که به کوچا بری باز گناه داره پیسه این مردم یک زده از گناه داره خب خیلی امروز نتونستی مال بخری. نه مال 3-4 شده بیکار است مید نمیشه بیکار است خیر ارزان کشت بخیر. آه دیگه توکل به خدا جان قربان شم سر تشکر بخیر باشی کاکایم از خودتم تشکر بخیر باشی باربری میکنی باش من سعی کنم چقدر پیسه دارم در جیبم خب اینجا خیلی چیز نیست ها معنی رام بگی از طرف ما صحیح بخیر باشی بیایم که بریم ما و شما مایده امی فضای کوه آسمایی و پلارتن خیلی خوش آدم سلام بیاین مهربانی چیزی میگفتم سلام خیرتیست جان شما جوست بخیر است خدا کمتر نکنه تو خوش شدم که ببینم خدایی میگذاشتم قربانتان دیدم خدا کمتر نکنه گفتم باش که امو یک سلام بتیم احترامات تقدیم کنیم قربانت شم بسیار خدا تشکر خیرتون بده که همی گپای مردم به ریاست و یا به تلویزیون آریانا و یا به جهان میرسونه خدا خیرتون بده قربانت شم این یک عمل ثواب داره به خاطر الله و پیغمبر اسلام فرموده که هر کار انسان اگر به خاطر الله متعال باشه میخواست که از اینجا بگیریم دو جبانیم اینمی الله خیلی میده که برابر کوها مثلا نفر نماز جنازه میره نه بشناسه نشناسه زن باشه مرد باشه نماز جنازه را که میره می برابر کوه احد میگه الله اجر دادش اما ریا نباشه گپ دیگه است دیگه همه که سلام دادم قربانت شم افتخار میبخشی از کجا آمدی صاحب ما از پلیس ترافیک آمدیم به استیشن خو پلیس ترافیک از ریاست شاهدی دادم ما اینجا یک برخورد کردم که تکان تو چرا خیر ما شاهدی دادم به یک برادر قشای بود حتی برادرم بود برش چی دادم شهادت دادم چی میگه کمیشن کار است باز ما گفتم وقتی کمیشن تیر شده بود حکومت سابق بود که کارا بود حالی که گپا نیست باز بخشش خواسته که معذرت خواست گفتم برو ها خیره کمک ما اوصل به خاطر خدا شاهدی دادیم باز چوب شد دیگه بخیر باشی گفتم زیاد چی میکنی که حق باشه شاهدی که حق باشه شاهدی حق دادیم باز مرگ وقت بار آمده گفتم برم نمیفهم مقصد من بیا اول دفعه اومدیم سابق من موتور داشتم فروخته بود مگه اوج فکر شده باشه گفتم گپا خلاص شد حالا از برکت امارات شریف می که آمده حکومت اسلامی امارات شریف که آمده اینمی بمبارد گم شد از این کلگی این کار کردن نمیتونم
اما گاون که پرستان کنی گاو که بمبارد اوی گم شد یک گنگ میزنه میگه اما تا چی میکنه دیگه نعمت خدا شکر میکنیم ما مردم کابل اینمی امارات شریف آمده مثل یک شربت حیات است برای ما به کل افغانستان برای ما شما چرا ظلم گم شد زوری گم شد جنگ بدماشی حرامزادگی گم شد سابق در روی سرک یک نفر کس فرش میکرد کس چیز نمیتونه حالا یک نفر یک سیلی کس زدن نمیتونه یک سیلی دی کشت میکنه هر کس باشه که یک نفر یک سیلی بنا حق دی نه کشت میکنه منای چی که در حکومت امارات شریف ما شکر کنیم چرا خداوند پشتیبان از یاست یعنی از حق تیر نشه الله متعال پشتیبان از یاست به خاطر از که به حق آمدن به حق جنگ کردن جهاد کردن در اول هم کلگی در نشینا فرار کرد گریختن و ال حالا ما خودمون بچه چیم دیدیم کلگی فرار کرد گریخت منای چی میته منای داره که خداوند پشتیبانشان است بسیار تشکر بخیر باشی حالا اینمی گپا میگم که همین دمی گپای کتا غرض نداره یک چیز بگو که چی خاطره داری از آسمایی و دیمزنگ اینی را بگو از شمالش از مقبولیش اینمی آسمایی ما از جوشی هستم اینمی آسمایی دیمزنگ دیقانان تا خیرخانه بعد مشا بود که اینو چوکو به بالله که دیده بودم به بالله قسم به الله حالا می چوکو بازا گم شده فضل خدا یا از ترس توسته طالب نمیزنن یا فرار کردن کلش نمیگم مردمای شریف هم بود از هوا و فضا گفتم از مقبولی گفتم تو سر چاقو رفتی مقبولی خو الحمدلله میبینن که روز به روز این امارات شریف جور میکنه کرد جور میکنه مثلا تغییرات زیاد آمده در اینجا کرد چی آمده گندنه میکاره آلو چی کرد مولی سرخک و هر جا گلدان ماندن ما بسیار شکر میکنم ما آزاد هستم ما از کابل پیدا شدم لیسه همونی درس خوندیم یعنی ما می امارات شریف شهر روز دعا کردیم از سابق امالم کی مردم شریف است و مردم پشت از اقتدا کنین که مثل ککدن و همچنین ایره دعا کنین ما شما فرد ما شما عزت باشی کار خدمت نیست ما دوست دارم و همچنین ما میرم میبرم خدایی دیدم قربانت شم با عزت باشی الله سلام تشکر افتخار بخشیدی امان خدا تو میگه شکر خدا رو نکنی خداوند قهر میشه دقیق چال داری بیاد خیر موتر از خودت است بله سی حالی استاد کدی اردی ما رو نبره کدام تا نمیبره ان شاء الله باشه سر جلو تا شما رو دیدیم دوستدارتان هستیم گفتیم از دیدار مبارک تان ما بخیر از کجا آمدی از مندهی بیادر جان از مندهی بله چی بار کردی مال دکان از بیادر مال دکان کجا دکان داری دکان سر کوتل از مندهی از ایرا میبری از ایرای چی میری از ایرای جوی شیر و باز در دیوانان میبری بله دیوانان نمیمانن باز برای کوته سنگی میریم بیادر جان تو گرده کدمی به گرده کده بله سر کوتل خیر دیگه حالی بیادر کسی نمیمانه میگه کدام چیز نباشه یعنی مالای دکان اساس مردم ها بسیار با مشکلات مواجه است خیلی زیاد اینم یک چیز است که کاش که به می اگه حساب کتاب جور شن کسایی که دکان داره طرف ماندهی میاره مال بردن از او مجبور شهر گرده کنه دیگه حلقه‌ای سر حلقه‌ای هم نمیمونه باید از شهر بیرو برای مثال برای کوته سنگی بری برای شهر نمیمونه دیگه بله خانه کوتل است خانه کوتل مردم کوتل خوب است خوب است فضل خدا گپ نیست نه والا چی گپ باشه نمی فقر بیچارگی سر کل مردم اینم یک اونمور من سوال نمیکنم به خاطر که معلوم است سر کل ما بله اونم فقر بیچارگی این بچه کارا میبینی کل شاخه کارا است یعنی جوانا کل اینمیا بیکار هستن بیروز بیروزگار هستن بیادر جان الله به داد مردم افغانستان برسه الله خودش دیگه کدام راه و روشنی نداریم بیادر جان تشکر خوش شدیم از دیدارت بیادر جان با عزت باشی زنده باشی خدا کم نکنه خدا نگهدار برو به جای مستی که اردی ما رو نبرن کدام جای برو خدا نگهدار خدا نگهدار اینجا یک موانع که دمیج است نه که قربانه که چم این موانع را نگی غرض این موانع را که میبینین به خاطر موترها یک طرف جوی شیر میره از این قسمت باید دور بخوره خدا نگهدار اما یک چیز دیگر که ما در اینجا متوجه شدیم که دمی دست دهمزنگ گفته دست راست گفته از اینجا هم خیلی خاطره داریم یکی از رفیقای بسیار خوب ما یکی از دوستای بسیار خوب ما در اینجا دفترش بود در این قسمت این دو منزله نقره‌ای میشه نه فولادی میشه در اینجا زیاد می آمدیم در این دفتر یا دوستا بخیر خالد رامیزی صاحب یکی از دوستای بسیار خوب ما
در اینجا هم زیاد خاطره داریم آمدیم. اما یک چیز دیگه قبل از اینکه ما همین گپای ما بگویم، انمی رفیقا خو مرا در هیچ جای اعلان دادنی نیستن، مرا زیاد دوست دارن. رفیقا کلتان بیاین که باز برین که از کار نمانین. صحیح است؟ خب این حال در بین شما نماینده کیست؟ میر بیا خودت گپ بزن. صحیح است؟ نام چیست؟ محمد عیسی. محمد عیسی. این رفیقای دیگه تا معرفی کن. این نامش سبحان الله است. یام عباس، میر احمد، سمیم، سمیع، سبقت الله، برهان، مراد، حمزه. حمزه اونو او فراد. فراد. خب نام زیاد چطور کلش یاد دارید؟ خندیوال است. چی کار میکنید؟ ما چیز بیکار. خانهتان دکو از دواری؟ دکو از قبولا نیست. قبالا نیست؟ نه. اوجه که زندگی میکنین نل داره نومیه؟ شکر دار. نلایتان در روزا یخ نزده بود؟ زده بود. زده بود؟ یخ. چند روز یخ زده بود؟ یک دو روز یخ زده بود. باز نصف شب که تشنه میشیدی میخستی گاو نمی بود چه قصابت خراب میشد؟ باز چطور میکردی؟ نه ایت تانکر است از اینجا ما میبره. باز تانکر بر این اون ذخیره را کماندن؟ او ذخیره را کی پر میکنه؟ این چاست. چاست؟ کی چا را کی کنده؟ چهارم چند وقتای پیش ده حکومت پیش آمد. این مردم کمک کرده دیگه شاندن همیشه چا کندن نه؟ باز ذخیره را ماندن او پر میکنه اونجا. باز شما میین میبرید. او سر بیادرکای دیگه چپا میکنی او آوردن یا خودت میاری؟ خودم ما میارم و میارم. در جانشان خونه میزنی؟ نه. ما که میبینم خود تو در جانشان میزنی. یگان دفعه خو میزنی؟ یگان وقت. این بچه رازگوی میگه یگان وقت در جانشان میزنم. همون تو نیست؟ قربانتان. کلتون همون طرف دستکایتان بالا کنین. خداحافظی تا نکنین من میرم. صحیح است؟ برین دیگه خداحافظتان. بری که موتر نزنین. نام خدا پیاز کچالو هم قضیات شده که بیخی دمی سر چی عالی اقا نام خدا زیاد شده که بیخی دشتکی انداخته نیجا ها چی گپ هست سلام علیکم جور است خیرتیست جان جور سر خود بخیر هستی نام چیست نام وحید الله است وای جان بشی همینجا بشی اخ مام که یگان تا رو میبینم که شیشته مام میگم اینال مام برم بشینم همون جلسه که مانده میشم قربان نه راحت باش این کچالی کجاست این کچالوی لغمان است کچالی لغمان بله سرخ است چپسیس سرخ است سری چنده سری 170 60 میفروشیم 170 60 دینمی دیمزنگ هستی دیگه آدم دیمزنگ است اینجا جای کرا میتن نه مفت است از کس کرا نمیتیم خود آقا 1000 شارولی 1000 میتم آره حالا خب مفت هم از 1000 تا نه تا مفت است که 1000 میته دیگه اما تو نیست والا چی دارم که بتن دیگه از کجای از کرا بتم نمیشه ما کمش که لقمه نان خشک میبریم طرف خانه این امروز چقدر کچالو پیاز آوردی چند سیر آوردی این امروز یک 30 40 سر آورده باشم 30 40 آوردی اون روز من گزارش اختصاصی داشتم با یک تاجر ملی ما در قسمت پیاز چند شده پیاز والا 420 430 میفروشیم اینجا در مارکت 400 390 هم چیزا هست برو حالم بد نیست سال 4 و 500 نشم ولی ما پرسان کردم که فرزان میشه خدا میرم بخیر باشید قربانم اینمی یک چیزی که دم دیمزنگ تغییر داشت نامده اینمی دست راست است که تا اون طرف مانده حالا بجای از اینکه اینمی چیزا را به شما در اینجا بانن کاش که اینجا را برای شما یک کپا بانه اینمیجا امیر یک پیشنهاد نکردین هم شما پا پول بتین هم یک ذره یک نظم بیاید از تو که خلطه در سر سرک بود نمیمونه اگه ببونه خب ما هم خوش هستیم اینجا آرام مثلا از بعض زمستان از برف میشه باران میشه در زیر برف نمیشه مجبور روزای برف و بارانش نبیم سر کار دیگه قرار خونه بشیم حالا یک تصمیم نگرفتی دست جمعی که این مشکلات گپ زدم نکرد قبول نکرد چرا تصمیم دارن به خاطر چی اما تو بانن یا کدام تصمیم دارن کدام چیز بسازن چرا خب دیگه معلوم نیست از تراش دیگه خدا بفهمه ما نمیفهمیم والا تصمیم دارن اوش میمونن دیگه هر چی که کردن تصمیم خودشان است که چی هر چی کردن با من خدا سر چاش نان بخوره بود خدا نگهدارت سر چاش تا است که خوب یک برانی کچالو بته ما را خور نمیشه دیگه ما کار داریم چی کنیم بیایم دیگه که تو قدم زده بریم اینجا برای شما تصویر آرم کدام است والا نه او رقم اید من بیا تو در پیش از او میگه پیشندیوال اصلیت برو فکر
فکر میکنم یک چند وقت پیش هم دیده بودمت نه؟ سلام علیکم. جانا که جور است کاکایم بخیر هستی؟ جانی جور است. این بچه ها خود کتت شوخی هم میکنن یگان وقت دوست دارن؟ نه ما کی نبردیم جای آو بردن فهمیدی؟ خطی مزق اینمی جای او میبره؟ یا خوب فهمیدی نمیفهمن نمیفهمن سری مزاق و سری از این چیزا نمیفهمن فهمیدی؟ خوب هستی؟ قربانت شم چای مای میخوری ترموز است عزت باشه چی گپاس چطور است که زمستان؟ والا یک ذره چند روز پیش یخ زیاد بود ولی خوب است یک دو سه روز میشه که خوب یک ذره یک سکن شده آه در بین دو کوستی کوه شیر دروازه و کوه آسمانی چیزی که شمال از زمین شد آی طولای وری هستی تو فهمیدی؟ ناوا وری هست بیادر میکلی شمال همه تر است من پیشتر رفیق ما را گفتم کاش که کپک بارن همیجا جور شه میاره برتا والا نمیمونن نه نمیمونن اگر نه اونو جا بود کپای ما پس کرده؟ ایره والا پس کرد تا نمیمون والا بیا خیر کل به خدا شلغم سر چنده؟ 50 رو پس بیادر رومی 150 امروز یک ذره بلند است رومی کجاست؟ از ایران است تشکر کاکایم خدا چی در کاریت باشه فقط به من کلش گفتنی های زیاده است اما فکر میکنم در این گزارش هم نخواد که تکمیل شود این گفتنی ها میمانیمش برای گزارش دیگه اما یک چیز دیگر ما باید یادآوری بکنم که تصویرهای این پارک شما در اول گزارش هم شاید دیده باشین تصویر داشتیم؟ میگه بله تصویر داشتیم اینا بگوی بازم شاگردای مکتب باره میگه بله که میگه نه شاگردای مکتب خب این پارک به نام پارک نوروز مسمی است چند قبل یک کسی در امی پارک خدا حلقاویز هم کرده بود که ما شما در صفحات اجتماعی دیدیم که زیاد انعکاس پیدا کرد خب واقعا خیلی جگرخون شدیم من نمیخوایم شما را هم جگرخون بسازم او خاطره تلخ یاد نمیکنیم اما گپی است که این پارک به نام پارک نوروز مسمی است در اینجا رفیقای ما از این نوآباد دیمزنگ و از ساحل پل آرتل از هم اول گزارش هم که من برای شما گفتم بین کوه شیر دروازه و کوه آسمایی قرار داریم سایه پل آرتل هم میشه سایه دیمزنگ هم میشه نوآباد دیمزنگ هم میشه اینمی قسم اینمی سایه که ما هستیم امیر به اینمی ناما مردم میشناسه ناما است که دیگه سابقه است یک نوآباد دیمزنگ شاید نو شده باشه یعنی چند سال ولی نامای خود دیمزنگ خود دیگه میفهمین که بسیار قدامت تاریخی داره این پارک بسیار مقبول ساختن منتها حال زمستان است سرسبزیش معلوم نمیشه ولی از داخلش تصویر جداگانه بر شما داشتیم و باز هم می داشته باشیم اینجا بعضی رفیقای دیگه هم در اینجا هستن من نمیفهم که چی میکنن سلام خوب هستین جور هستی تو جور هستی خوب هستی خیر هستی من دستتا لاز ورکا چطور هستین پیش بیا کمه نام چی است نام توریالای است توریالای کمک استاد چه نه توریالای جان جایش صحیح است تصویر ما صحیح است خب توریالای نام تو چیست عثمان جان شما چی میکنید اینجا ما اینجا فوتبال میکنیم فوتبال میکنید ولی اینجا پیسه نمیتیم اما تو ما فوتبال میکنیم اما تو ما فوتبال میکنیم از کجا رفتین در داخل سر پنجره سعی که تو رو والا همین کار صحیح است سر پنجره کل دروازه را دیگه بسته کده بسته کده؟ خب میگفت تو چرا بسته کردی؟ ما برش گفتیم میگه باش افتتاح نشده افتتاح نشده؟ ولی خب خیلی وقت پیش امی در دوران جمهوریت کارش شروع شد نه؟ باز ختمش در امارت بود؟ اما تو یادت است نه؟ اما تو است؟ خانه تان کجاست؟ خانه ما در پلارتان خب اینی میجه در این بالا؟ خواسته از دمی کو؟ با ما کوزه که با شما آواری دیگه شما عادت کردید دیگه کسی کجا بالا میشه دیگه باز بال میباشه دیگه بالا که بالا
همون یک دکانه که سر که باز کس که بالا میشه از اینجا میگیره از بالا که در راه مونده شه و باز میخوره. یعنی که او میگیرن میرن به طرف بالا، هر جایی که یک تا دکان اونجاست یک تا ایجا در وسط خو نیست. هر کس که از بالا رفته که باید از اینجا او بگیره از بالا. یا از اینجا میگیرن دیگه زیادترش که تشنه شوه از بالا. خب یعنی هدف خودتی است که در وسط کدام دکان است که باز اگه تشنه شد از امو او بگیره که باز بره پیش. اینی هدفت است. مکتب میخوانی؟ خب صنف چند هستی؟ صنف 7. صنف 7. تو مکتب میخوانی؟ صنف چند هستی؟ صنف 7. صنف 7. خب شما چرا سر پنجره رفته جریمه هستی؟ چی کنیم دیگه؟ دروازه را قلف کرده. در خانه خلق ما و تنگ میشه دیگه، یک ساعت نیم ساعت خدا تیر میکنیم پس میریم. جان قربانت شم لالا میفهمم، ولی اینی گپکای خودی بخی گپای حق به جانب هستی، باید که یعنی یک جای تفریح براتان باشه. خما چقدر خوب است که دروازه را باز کنه. گفتیم باز گفت که افتتاح نشده دیگه. نه وقت که افتتاح شدی دروازه را کلش آواز نمیکنیم، یک دانش آواز میکنم که مردم باسکلا را هم در میکنم، موترسکلا را هم در میکنم، بازی جا را خراب میکنم. تشکر لالا، بخیر باشی. قربانت، خوش شده مزیدنتان. برین بخیر مگم دیگه از پنجره نرین، برین از راه دروازه بگین کلید برتان بده واس کنه بیا. صحیح است، خیلی بسیار تشکر. با مان خدا. کدام کار نیست به من؟ زنده باشی. بسیار بچه خوب معلوم میشه. برین خداحافظ. بخیر باشی. خداحافظ. خب بیم که در این پیاده رو برای من از این پیاده رو یک خاطره ناخوشایندم دارم. یک زمان بود که من با بایسکل میرفتم به دفتر. اون زمان خاطره بعد من از این بود که من در امی قسمت یک حادثه را دیدم که نمیتونم دیگه براتون قصه بکنم. یک حادثه بسیار دلخراش بود. با امی رفیقکای ما که یگان ذره یک چی میگن آدم نوازش میتم، مثلا نوازشش تلفن آدم هم میگیره، یگان سلیگک در رویت میزنه، یگان پشو پسکو میگه، یک لگ لغت یک مشت خیلی گپا خو عادی است دیگه. بعد از او باز میره. اون رقم یک حادثه را من دیدم دم اینجا. خب باشه دیگه شو نمیگم، اما زیاد جگر خونم شده بودم. به هر صورت یک در ختم امی پارک نوروز یک قسمت دیگه من ناگزیر هستم برای علاوه از اینکه خودم گپ میزنم باید این بچه‌رم بفهمانم که پایش در اینجا خوب شد بند نشد نفتیدی. به هر صورت یک قسمت دیگه پارک هم در او قسمت ساخته شده که بعداً اون طرف هم بر شما به تصویر خاط کشیدیم، کوتاه صحبت میکنیم، خداحافظی هم در امونجا خاط گرفتیم. اما یک چیز دیگه که ما در اول سرک میبینم چهارمغز است. میریم اگر یک تصویرم میگیریم، اگر صحبت کنیم قسم میکنیم، اگر نه تصویرهای پارک ببینین از این منطقه کوهشیر دروازه تصویرهای خوب ببینین، یا خاطراتتان تازه شود. کسایی که از افغانستان خیلی وقت است دور هستین، از این مسیر آمدین تیر شدین یا خانه هایتان در امینجا بوده، یا خاطراتتان تازه شود. میریم پیش او تغییر جدیدم به تصویر خاط کشیدیم، اما طرف چهارمغز میریم، اگر صحبت کرد میکنیم، اگر نه باز میریم در او قسمت. مقصد خوشخوی هستن، بدخوی نیستن که تشان قسم میکنیم. یک دقیقه گفتیم بیایم، گفت فهمی هر رقم که میایی گفت بیخی جواب هستی. سلام. چطوری بخیر هستی؟ جانک جان کاکا جور هستی؟ خیرتی؟ جور هستی؟ بخیر هستی؟ بخیر باشی. بیخی دیگه در اون بغل یک توشک موشک هم پرتو هست، یک کمپل هست، این زیر پایم. شکر که جور هستی. سلامت باشی، تشکر. خیر باشین. جان ودر جان، این چهارمغز کجاست؟ چهارمغز پغمان است برادر خان. چهارمغز پغمان زیاد کلان است. کیلو 50 روپیه. کیلو 50 روپیه؟ 250 روپیه. 250 250 روپیه. قره خدا نیست. حالا 250 روپیه میگی قیمت است؟ قیمت نیست چیزی. 4 نیم صد روپیه دیگه. بس کاغذی می بود یا کاری؟
این تشلاوره تشلاور است نه کاتا دارا تو رو والا سایکو یعنی این سایکوره و نه دیگه چه بالا کو اینی را یا خالق 10 تا کلان 3 تا خوردم نه نشد دیگه نشد یک 20 کم بده کار خداست نه باید یک چیزی باشه که بدر با حساب نه 200 میشه نه نشد حالا اینا کاکایم دیگه من از این بود باز یک جور می آمدیم نه چیز اسی کورکی هم باشه کورکیست بسیار خورده است نمیشه برای در جای یک جای سر میخوری چی میکنی تو بدر خب حالا خاصی تو نگفتی کمی تو را چی که 200 میگی خب باید لاقل باز بگه گپ خدا خود میزنی اگه میشه یا نمیشه او خود قربانت نه از این معلوم شد که دوستم داری اگه دیگه آدم میگه بیادر تو را چی نه گپارش چرا تو بیا حوصله نه گپ آزادی است هر چی که دلش میگی دنیاست حالا مردم یکان تا است که حسابش خراب میای بدر یک گپ خود میزنه چرا یا پیش خریدار میای میگه بدر 1 کیلو 2.5 میگیری و 200 میدی یک دفعه جنگ میکنه که چرا این گپ میزنی خب آقا تو گفتی 300 بگوی این میگه 100 روپیه بگه نمیشه آسان گپ نمیشه غیر عزیز قربان امروز با فکرم که مادر اولادا گفته که 4 مغز بیاری اما تو سر خوردی نه سرم خورده گفته خب بازم آدم یک چیز خوبو ببری در خانه نبری که میره بگیره مفت خرید یا آوردی یا پیسه دادی مرا چیز خراب خو نمیبرم اول خو یگام دفعه فکرم نشه که خشره باشه یک رقمک باشه مرا میگن برای از خانه نه او تو گپام نخواد بگه او تو گپ نمیزنه میری قدم ما چاشه هر دیتان میمانه ماشه بیا که بریم مقصد ما بین خلاص شده میتون نه نوع قد از او که اگه گپم بزنه چیز نمیگم اگه 2 تا بگم چیز نمیگم دیگه ببر کیلو از طرف ما خدا یارت باور کنین میمان تو اگه قدم ما میری و در میمانه ما میشه والا برو بخیر باشه رفتم با من خدا نگهدار همین دکاندار باید با حوصله باشه دیگه ها خیره دیگه حالا یک چیز گفت دیگه دکاندار که با حوصله نباشه دکانداری نمیشه بله قربان چم خب چطور که شما 2 نفر هستین جان خب ما 2 نفر با هم شریک هستیم شریک هستین بله اون یک چیز هم هست نه کاکای هم یک چیز هست نه میگه شریک باشه و مچم چی نباشه یک گپ است خب نمیگه مالو را گفت هم بگو مسئله نیست ما دیق نمیشه من میفهم که دیق نمیشی اما خودت فکر میکنم از قوم هزاریم هستی خودت ما تاجیک هستیم جان سایکو بیدر تخم تعصبگر نمانه از بخوریشت تخم کسی که تعصب میکنن بسوزه هزاره تاجک ما او بیدر باور کنین که ما جور آمدیم خود نمیمانن که جور بهیم اما تو نیست اما تو از قربانت نمیتونه که چی کنم بین خود که جور بهم کسم نمیتونه جدا کنم انشالله چقدر اعتماد به نفسشان هم خوب است 4 مغز پغمان است یکی از قوم هزاره ما یکی از قوم تاجک ما شریک شدن در 4 مغز یکی 4 مغز چطور یا خریدن از کسی اردوشان همونطور است بله همونطور است خریدین بله خریدیم برادر مگه ملا این گپ در دلم میمونه شما چطور شریک شده دلم آرام نگرفت بگو همین دلیلش یگام تا میگه که نه چطور شریک ما خیلی وقت بعد شریک پیدا کردیم یعنی 1-2 نفر شریک دیدم برادر قن ما وازی دمی پل خوش همه تو آشنا شدیم نه آشنا شدیم در زاران کار میکرد ما دمی تکتاش انجیر سودا میکردم انجیر سودا میکردم باز اومدن که گفت کسی دیگه ششته بود گفت کار بار نیست چطور کنیم صدات نیست تو بیا خدا می روان از بدر می انجیر بار میکنیم دو انجیر شریک شدیم دیگه ما وازی قرار شریک ماندیم باز کسا که میبینن اتواین با اسپیکر ما را گرفتن سعی کردن سونما گفت سعی که یک تاجیک یک سگویش چه شریک شده بهت گفت پس همه چی شونه همه لاسپیکرشون پس بده که یا سعی که ما این رقم شریک نیدیم اتفاق کردن جور آمدن باز پس لاسپیکر مردن با بسیاری مردم که میبینن تعجب میکنن که نه چطور یک تاجیک یک هزار جور آمدن ما مثل یک برادر نی هیچ کدام مثلا کدام غلطی دل غلطی یکی سردگی نداریم اون مثلا ما میبرم زرنج خانم یا این میبره که 4 مغز هیچ کدام مشکل نداریم 70 تقسیم میکنیم 1 روپیه 2 روپیه 10 روپیه چی میشه مورد تقسیم میکنیم پیسه تان هم شریک دیگه شریک پیسه شریک تو راست بله نه تاوان هم شریک است تاوان و فایده شریک است در منافع نقص شریک هستیم والا به شکتان به خدا تبتان خوش با اتفاق با اتحاد اصل زندگی نمیه زنده باشی تشکر خب ما 1 4 مغز بخورم باز ما کاکا و قضاوت نمیکنم که یکیش تشله است دیگهش بیادر این قصه پاو سنگ است اتنه ما تا 1 دانه نخورم ازش نفهم
نوش جان بخور. یک سنگ بده. این سنگ هم ماندگی است. این میگه بسیار خوبش است والله. این ای بنده خدا خوش کرده میگه بیره نگیری. این دمی لب چی باشه؟ این میجا. باش تو کال ما. باش که یک وقت بسیار تکنیکی. آره داله مام دیگه. داله مام دیگه. والله اتو که معلوم میشه مزه‌دار باشه ها، اما تا که آدم نخوره دیگه نمیفهمه که مزه میته یا نمیته. چیزی بتن که من از بین برم شاید یا هم بخوره که تمام یک از بین بره. یعنی یک قدری که تمام چشمی داره. این رقم داره که بته یک توتا. چی بگویی دیگه؟ اونم تو که شما شریک هستین، ما از هم شریک هستیم. الله خدا با اتفاق بداره کل افغانستان ما شما. بشک بخیر باشی. زیاد مزه‌دار است. کیلو 2.5 گفتی ها؟ جانا 2.5 گفتیم خود 200 سودا میکنیم. 1 کیلو 20 روپه ما مفاد با من 1.5 کیلو بته دیگه مام ببرم. من که گپ زدم عالمیان نگوین که بیادر یا آمد گپ خدا زد رفت. چهارمغز میخریدی گفتی هم آدم گفت چی کنیم گپ تا؟ جانا یگام تا تراز باز بیا حوصله. باز کسام تراز. قربان. بسیار زیاد تشکر. این تو از اون جایی که از را کٹش باشه و ما بته که سم صحیح باشه. گفتی او کاکایم تشلگکایش نپرد. سبک تول نکنی دیگه با ما. هم مردم میگه نه؟ جانا همه تا میگن. یعنی میگه پای است که در خرید فروش تا بالا میشه. همه تا نیست؟ نه. نام تا پرسان هم نکرد. نام محمد حسین است. محمد حسین. از خودت؟ عبدالرحمن. چه بگویم دیگه؟ درست داشتن رفاقت رفیقی را از یاد بگیره آدم. باش که ورش پیسه نتیلا لایم. خزانه باش که سم صحیح کنم. قربانت. بسیار تشکر. باشه. خدا نگهدارتان. رفتیم با ما یک دانش حلال باشه. جایی که ایستاده هستم اگر به یادتان باشه اینجا تانک تیل دولتی بود یک زمانه. باز بعد بنابر تصمیم حکومت در دوران جمهوریت که تصمیم گرفته شد که باید تانک تیل از اینجا برداشته شود. تانک تیل دولتی که نسبت به هر تانک تیل کابل تیل را ارزان بر مردم توزیع میکرد. اینی پارک که گفتم در چند لحظه قبل اینی یک توتگک بگویم دیگه. پارک زیاد کلان گفتن نمیشه. مقصد بسیار مقبول ساختن، پنجره‌های بسیار مقبول گرفتن در چهار اطرافش و اینجا را بسیار مقبول ساختن. اینمی است که وقت پارک شد، ساحل سبز شد، باز در پهلوش این قسم پیاده رو ساخته میشه. پیاده رو ساخته شد، شهر ما مقبول معلوم میشه. چقدر خوب است که ما در قسمت این پاکی و صفاییش خیلی کوشا باشیم که نظافت مراعات شود که گپ بسیار خوب است. تانک تیل دولتی بود اینجا سابق و در پهلویش کدام تغییر خاص دیگه تا امی قسمت که ما آمدیم نیامده و شما
کوشش بکنین هر گپی که در گزارش های من باشه با ما شریک بسازین. من چرا امروز آمدم از این قسمت گزارش داشتم بر شما؟ به خاطر که گله ها زیاد شده بود که گزارش ها سر فنشیر زیاد شده. یک دوم گفتن که همه گزارش های سر بازسازی سرک بود، سر ساخت و ساز. من دیگه آمدم امروز گفتم تغییرات جدید همین ساحه پل آرتل و پل آرتن، پل آنتن یا پل آرتل، هر کدام میشه که دوستای ما قبول میکنه. از ساحه پل آرتل شروع کردیم تا به ختم ساحه پل آرتل که دیگه باز مربوط دهمزنگ و نوآباد دهمزنگ میشه. قربان همتان که میشه گزارش های ما را تماشا میکنین. با امید آبادی ها و بازسازی های بیشتر در کشور عزیز ما افغانستان. مواظبتان باشین که هوای کابل هم روز به روز سرتر شده میره. خدا حافظ.